مسئله 6.20 توی این سوال یک دستگیره یا یک کشویی نشون داده شده. صورت سوال میگه مقدار وای رو طوری پیدا بکنید که این دستگیره قفل نشه توی این شیاری که داره. خب ببینید وقتی که نیروی پی روی فاصله وای ایجاد میشه، وارد میشه، توی دو تا نقطه به این دستگیره نیرو وارد میشه. یکی نقطه انتهایی هست، یکی هم این نقطه. وقتی دستگیره میخواد به این سمت بچرخه، رو به بالا دوران ایجاد کنه، پس توی این نقطه ما یک نیروی N1 خواهیم داشت و همینطور اگر دستگیره در جهت سمت راست حرکت بکنه، یک نیروی مو N1 هم اینجا ایجاد میشه به واسطه اصطکاکی که دستگیره با شیار داره. همینطور توی این نقطه هم یک نیروی N2 و یک نیروی مو N2 اینجا خواهیم داشت. خب حالا مقدار وای رو صورت سوال میخواد از ما برای اینکه این دستگیره قفل نشه. میایم و تعادل رو برای این دستگیره مینویسیم. سه تا معادله تعادل رو چون به صورت دو بعدی داریم حل میکنیم. ضمناً ضریب اصطکاک رو گفته در نظر بگیرید برابر با موی S. خب اولین رابطه‌ای که مینویسیم سیگما M رو مینویسم حول نقطه مثلا B. این نقطه رو اسم میکنم B، این نقطه رو اسم میکنم A. پس گشتاور رو حول نقطه B برابر 0 قرار میدم. خب یه گشتاور ساعتگرد داریم که راجع به P هست. P ضرب در فاصلش تا نقطه C، این فاصله می شود وای منهای C دوم. پس P ضرب در وای منهای C دوم به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. این مو N1 هم به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس میذارم به اضافه با مو N1 ضرب در فاصلش که C هست ضرب در C مساویه با این N1 به صورت ساعتگرد ایجاد میکنه گشتاور. پس مساویه با N1 ضرب در فاصلش که هست B. خب این یه رابطه، این رابطه رو داشته باشیم. رابطه دیگه ای که داریم سیگما Fx برابر با 0 هست. همه نیروها در جهت x بایستی در حال تعادل باشن. خب در جهت x چی داریم؟ یه P داریم به سمت راست و به سمت چپ مقدار مو N1 رو داریم، مقدار مو N1 رو داریم و مقدار مو N2 رو داریم به سمت چپ. معادله سوممون سیگما Fy مساویه با 0 هست. در جهت y هم بایستی تعادل داشته باشیم. خب میبینیم که مقدار N1 رو به پایین و مقدار N2 رو به بالا رو داریم. پس N1 و N2 با هم برابر هستن. خب اگر N1 و N2 با هم برابر هستن میتونیم بذاریم توی رابطه بالا و مقدار P رو به دست بیاریم و حسب N1. پس P میشود 2 تا مو N. به جای N1 و N2 هم میتونیم مقدار N دیگه در نظر بگیریم، یه عبارت هستن. پس P میشه 2 تا مو N. حالا پس P رو توی رابطه بالایی جایگذاری میکنم. میشود P در وای منهای C دوم به اضافه با مقدار P رو جایگذاری بکنم یه مرتبه توی رابطه بالا، میشه 2 تا مو N در وای منهای C دوم به اضافه با مو N C به اضافه با N B مساویه با N B مساویه با N B. خب میتونیم بیایم N رو از طرفین ساده کنیم. توی همه عبارت ها N داریم و مقدار پرانتز رو هم ضرب کنم، میشه 2 تا مو Y منهای با مو C به اضافه با مو C برابر با B. خب مقدار موسی ها هم ساده میشه و مقدار وای رو میتونیم به دست بیاریم. وای میشه B تقسیم بر 2 تا مو. مقدار وای برای اینکه این در از دستگیره توی شیار خودش قفل نکنه.